عالی. اکبر رسه بگیره وای وای محمد مثل سوپ نکنی نیم ساعت بسید شده قشنگ شده داره برو ترسه کن همین دیمی رفته بلد نیست دستی رو خوابونه از ماشین اومد کنیم بریم اون داشت بود نگاه کنیم اگه تگری نزده دست برم میگردیم اکبر بگیم بر آقای شریفی بیا خوبه همینجا خوبه خواهش میکنی خواهش یاسین